اگر خط در کشید. سلام. در نشست قبلی اشاره کردیم به این که درون انسان اگر خالی باشه این امکان براش به وجود میاد که از نور معرفت اون رو پر بکنه. مولانا جلال الدین محمد بلخی، این معلم بزرگ معنوی، اشاره میکنه به این که وجود ما مانند یک نی هست و نی زمانی صدای موزونی ازش شنیده میشه که درونش خالی باشه. نیی که درونش پر باشه هیچ صدایی نداره. و اگر ما به اون مرحله برسیم و درون خودمون رو بتونیم خالی نگه داریم، اون وقت مثل نیشکر شیرین میشه. بر یاد لب دلبر خشک است لب مهتر، خوش با شکم خالی می نالد و چون سرنا. خالی شو و خالی به، لب بر لب ناینه، چون نی ز دمش پر شو وانگاه شکر میخوام. مولانا میگه که نی وجودتون رو خالی کنید تا آن نایی لب بر لب شما بگذاره و در شما بدمه تا آوازهای زیبا، موسیقی دلنشین از زبان شما جاری بشه. مثل یک سرنا، یک ساز بادی هست. تا درونش خالی نباشه این هوا درش جریان پیدا نمیکنه. برای اینکه بهره‌مند باشیم از دمش الهی باید درون رو خالی نگه داریم و ماه مبارک رمضان فرصت خوبی است برای این کار. بدرود.